عمیخای شیکلی یکی از اعضای کابینه اسرائیل دیداری با شاهزاده رضا پهلوی داشتند. بعد از این دیدار در ایکس خود نوشتن امروز مفتخر به دیدار ولیعهد نماینده واقعی مردم بزرگ ایران شدم. من برای روزی دعا می‌کنم که رهبری او صلح و رفاه را برای ایران و کل خاورمیانه به ارمغان آورد و اتحاد تاریخی ایران و اسرائیل را احیا کند. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز نوید توبیان از تل‌آویو است و موضوع این برنامه اهمیت این دیدار و دستاورد این دیدار و این گونه دیدارها برای ملیگرایان و ملت ایران است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. نوید، این دیدار چه اهمیتی داره، چه دستاوردی میتونه واسه ملیگرایان و ملت ایران داشته باشه؟ محمد جان، اولین دستاورد این دیدار اینه که یک بار دیگه ثابت میشه که دو ملت هیچ دشمنی با هم ندارن و وقتی که عمیخای شیکلی صحبت از ولیعهد ایران میکنه در فارسی، شاید خب خودت که میدونی عمیخای شیکلی فارسی بلد نیست و ظاهرا داده به یک نفر که این توییت رو براش ترجمه کنن، ولی اگه به متن انگلیسی پیام که میشه گفت فارسیش برگردان اون هست توجه بکنیم، کراون پرنس، شاهزاده، ولی حالا ممکنه که این کلمه ولیعهد خیلی ها رو قلقلک داده. خیلی از کسایی که مخالف شاهزاده رضا پهلوی و مخالف اون چیزی که شاهزاده رضا پهلوی نماد اون هست، به معنای همبستگی مردم ایران، به معنای یکپارچگی مردم ایران، به معنای متحد شدن مردم ایران برای یک هدف که اون براندازی جمهوری اسلامی هست، اون دیگه یک بحث دیگه است که اگه بخوای درباره اون هم میتونیم صحبت بکنیم. البته کسانی که با این تفکرات که یک پارچگی ایران و اتحاد و پابرجا بودن ایران هست مشکل دارن، فقط مشکلشون با شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد ایران نیست، مشکلشون با ایران است. چرا؟ چون که آنها ایران ستیز هستند. به باور من این دیدار از لحاظ سیاسی چه بار معنایی داره، چون به هر حال هر دیداری این شخص همینجور نیامده که مثلا با شاهزاده بشینن سر میز با هم دیگه صحبت کنن، با توجه به اینکه امیرحسین اعتمادی و سعید قاسمی نژاد هم در این دیدار با توجه به عکسی که منتشر شده در این دیدار حضور داشتند، هرچند که از موضوع گفته هاشون چیزی اطلاع رسانی نشده، خبری بیرون نیامده که موضوع بر چه، یعنی بر با محوریت چه چیزهایی بوده این دیدار، ولی خب یک پیام سیاسی میتونه داشته باشه دیگه. این پیام سیاسی چیه؟ بله محمد جان، منم از محتوای این گفتگو اطلاع دارم. شاید بهتر باشه در این فرصت یا سعید قاسمی نژاد و یا امیر اعتمادی گفتگویی داشته باشن با یک رسانه و چه رسانه‌ای بهتر از تو. اینو بدون اغراق میگم و کاملا به این قضیه اعتقاد دارم. پیام سیاسی اینه که، و این رو هم حتی بن سبتی که قبلا سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل بود و الان یکی از پژوهشگران ارشد انستیتوی پژوهش‌های امنیت ملی اسرائیل هست، نوشته در توییتی که در پاسخ به این توییت که این تازه اول کاره و این قابلیتی که این ملاقات میتونه داشته باشه، ما میتونیم از این نظر اینو ارزیابی بکنیم که اون در راستای سفر شاهزاده رضا پهلوی به اسرائیل، دیدار با نخست وزیر و برخی از وزرای دیگه، عمیخای شیکلی به عنوان وزیر دیاسپورا، یعنی وزیر امور رسیدگی به یهودیان خارج از قلمرو کشور اسرائیل و وزیر مبارزه با یهودی ستیزی، آنتی سمیتیسم، میتونه خودش باز هم یک پیام بسیار روشن دیگه داشته باشه که این رو حتی ما در دیدار شاهزاده پهلوی از اسرائیل و اینکه اولین باری که ما اون رو در اسرائیل به شکل رسمی دیدیم حضور در مراسم یادبود قربانیان هولوکاست بود که در اسرائیل شاهزاده همراه با همسرش حضور داشتند و این بیش از پیش میتونه واقعا نشون بده که چقدر امیدوارم شاهزاده به عنوان نماینده نسل جوان، به عنوان نماینده کسی که میتونه، یعنی قشری که میتونه تغییر اساسی رو در ایران ایجاد بکنه، میتونه ثابت بکنه که چقدر این قشر از یهودی ستیزی دوره. من دوباره باید بگم در زمان شاه فقید
یهودی ستیزی به شکل یهودی ستیزی که اونطور که در اسلام سنتی و اسلام افراطی نهفته است در ایران کم نبود. خیلی هستن داستان‌هایی که چه بر سر یهودیان می آوردن و اگر بلایی به سرشون می آوردن چه رویکرد تحقیرآمیزی نسبت به یهودیان داشتن، حتی در زمان رضا شاه و محمد رضا شاه فقیه. و این خودش واقعا میتونه بالندگی و بلوغ این نسل رو نشون بده که این خرافات رو کنار گذاشتن و به دنبال آینده‌ای جدید و همکاری مشترک بین دو کشور و دو ملت هستند. این نکته‌ای که اشاره کردی به باور من بیشتر ریشه در اسلام و دشمنی اسلام با یهودیان داره و به هر حال هر فرهنگی، هر سیاستی، هر چیزی به باورهای سنتی و مذهبیش تکیه میکنه و این اتفاق و این تفکر یهودی ستیزی که در ایران بوده و هست که خیلی کم رنگ تر شده به باور من ریشه در اسلام داره. تا زمانی که اسلام در محوریت تفکرات ایرانیان باشه این اتفاق همچنان تداوم خواهد داشت. الان می‌بینیم که باز هم یهودی ستیزی توسط تفکرات چپ، کسانی که تفکر چپ دارن و ایرانیانی که تفکر چپ داره پروموت میشه. متاسفانه به باور من دولت‌ها به نفع منوتوی ایرانی هیچ وقت کار نمی‌کنن. دولت‌ها به نفع منافع سیاسی و اقتصادی خودشون هستن. تعریفی که از ایران داره، اون تعریفی که منوتوی ملیگرای ایرانی داریم که ما تمدن داشتیم، ما فرهنگ داریم، ما ایثار داریم، ما به ریل تمدن باز میگردیم، ما نمیدونم فلان رو داریم، ما موسیقی داریم، این گونه نگاه نمی‌کنن. نگاه اونها به ایران یک منطقه است که میتونه آشوب بیشتری رو بپا کنه. یک منطقه، یعنی نگاه منطقه‌ای دارن و خواستشون کسانی که حالا تفکرات تجزیه طلبانه دارن، خواستشون اینه که اون آدم‌های خودشون مثل مسیح و اسی و نمیدونم نرگس محمدی اینها رو بذارن که مترسک خودشون باشند که بتونن راحت کارهایی رو که میخوان در آینده ایران رقم بزنن، منابع طبیعی، نفت یا هر چیز دیگر رو به نفع خودشون مصادره کنن و یا در راستای اهداف سیاسی و اقتصادی خودشون بذارن. به باور من ما ملت باید دست به دست همدیگه بدیم تا بتونیم خودمون فردامون رو بسازیم و اگر انقلابی قرار شکل بگیره به واسطه منوتوی ایرانی باید شکل بگیره. درسته این روزها منوتوی ملیگرای ایرانی کنار مردم اسرائیل هستیم، مقابل حماس و گروه‌های تروریستی اسلامگرا ایستادیم. چرا؟ چون که میدونیم اونها چه کثافتی هستن و میدونیم که از کجا دارن تامین مالی میشن، ولی بر این باور هستم باز اسرائیل هم به نفع منافع سیاسی و اقتصادی خودش داره فکر میکنه، رفتار میکنه و داره عمل میکنه و چشممون باید به خودمون باشه. نوید، نظر و دیدگاه تو در این مورد چیه؟ فکر میکنی که دولت اسرائیل و کشور اسرائیل نگران فردای ایرانه یا اینکه دنبال منافع سیاسی و اقتصادی خودشون و مردم باید خودشون اون انقلاب ملی رو رقم بزنن و شکل بدن؟ محمد جان، من یه نکته میخوام بهت بگم در باره اون چیزی که پیشتر بوده و اون چیزی که الان هست. اگر کتاب مییر عزری، یعنی اولین سفیر اسرائیل در ایران رو مطالعه بکنی، در بخشی صحبت میکنه از اینکه به دیدار بنگوریون میره، یعنی بنگوریون نخست وزیر وقت اسرائیل رو احضار میکنه و میگه برو به ایران و سفیر باش. و مییر عزری میگه خب من خودم ایرانیم، یعنی ایرانی زاده هستم، ایرانی تبارم و تابعیت اسرائیلی هم دارم و وفاداری من به کشور اسرائیل طبیعتاً. اگر در راستای این گفتگوها و این تماسها تضادی میان منافع دو کشور باشه، من کدوم طرف رو باید بگیرم؟ و بنگوریون هم اونجا صریحاً بهش میگه که تو در راستای منافع ایران فعالیت بکن، چون اون چیزی که منافع ایران منافع اسرائیل هم هست. و این حرف خیلی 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 معناداریه. متاسفانه الان هیچ کدوم از سیاستمداران ارشد اسرائیل، از جمله عمیخای شیکلی، از جمله وزیر خارجه و حتی میتونم با قاطعیت کامل بگم از جمله نخست وزیر بنیامین نتانیاهو، هیچ اطلاعی از وضعیت واقعی اجتماعی و فرهنگی و سیاسی ایران ندارن. و وزیر خارجه مخصوصا، یعنی باید درسته که یک بخشی هست در وزارت خارجه اسرائیل، توییتری هست یا رسانه‌های فارسی زبان اسرائیل به فارسی که اون رو ایده های وزارت خارجه رو پروموت میکنه و ترجمه میکنه، ولی به باور من
در وزارت خارجه باید تیمی باشن، به خاطر اینکه چالش جمهوری اسلامی ایران بسیار بزرگه. تیمی باید باشه حداقل تشکیل شده از 5-6 نفر که کاربلدن، که جامعه ایران رو میشناسن، که فرهنگ ایران رو میشناسن و اونها بتونن به وزیر خارجه مشورت بدن. و مهمتر از همه به نظر من بعد از عمیخای شکلی وزیر خارجه اسرائیل که باید با شاهزاده رضا پهلوی ملاقات بکنه، که هنوز این ملاقات صورت نگرفت. متاسفانه این ایده شخصی من هست، من از برنامه‌ها و جدول زمانی وزیر خارجه اطلاع ندارم، ولی الان ظاهراً تو این بحبوحه جنگ شاید تنها عمیخای شکلی بوده که فرصت داشته در چارچوب سفری که در ایالات متحده داره با شاهزاده رضا پهلوی هم ملاقات بکنه. نوید، به عنوان سوال آخر، این دیدارها چه اهمیتی برای انقلاب ملی ایرانیان خواهد داشت؟ این دیدارها چه پیامدهای سیاسی برای حالا اونهایی که توهم دارن یا اونهایی که توهم رهبری دارن یا اونهایی که توهم این رو دارن که میتونن صدای مردم باشن، در حالی که مردم کف خیابانهای ایران، همونطور که این عضو کابینه اسرائیل عمیخای شکلی اشاره کرده، نماینده واقعی مردم ایران، یعنی دیدارهایی که با نماینده واقعی مردم ایران دارند مقامات اسرائیلی یا مابقی مقامات، چه اهمیت دیپلماتیک، سیاسی و چه پیامدهایی رو داره، هم برای جمهوری اسلامی چه پیامی رو دارن مخابره میکنن و هم برای افراد متوهم و سودجویی مثل مسیح علی نژاد و حامد اسماعیلیون و نرگس محمدی و دیگران. این به نظر من این پیام اینه که تنها کسی که میتونه جامعه ایران رو در حال حاضر و در شرایط کنونی به دور هم جمع بکنه و متحد و منسجم بکنه شاهزاده رضا پهلوی هست. تمام کسانی که الان با رهبری و مدیریت شاهزاده رضا پهلوی مشکل دارن، خواهش میکنم، من قبلا هم در بعضی جا شنیدم، خودم بهتره این رو هم تاکید بکنم، بیان و نامزد خودشون رو و کاندید خودشون رو ارائه بکنن و بعد ما میتونیم بین دو نفر مقایسه بکنیم سوابق اجرایی، عقاید، کارهایی که کردن، همه چی. تا حالا هیچ کس حتی یک نامزد شایسته، یعنی جناحهای مخالف شاهزاده رضا پهلوی، یک نامزد شایسته یا حتی از ولکن شایسته یک نامزد ارائه نکردن. این خیلی جالبه. همین، این فقط به باور من مشروعیت بیشتری میبخشه به رهبری شاهزاده پهلوی. البته منظور من خودکامگی و حکومت موروثی نیست. من فکر می‌کنم خود شاهزاده رضا پهلوی هم بارها این امر رو تاکید کرده که قصد اون فقط هدایت کشتی ایران در دوران گذار هست و بعداً اون چیزی که ملت ایران تصمیم بگیرن، چه دموکراسی پارلمانی، چه دموکراسی پادشاهی و چه سلطنت، هر چیزی که مردم ایران تصمیم گرفتن، شاهزاده پهلوی مطیع اون تصمیم هست. و من نمیدونم مردم چرا تو این روزا بعضیا جیغای بنفش میکشن محمد جان. والا اونا که همون مردم هستن، ملت نیستن. اون مردم همون کسانی هستند که حامی تفکرات گروه‌های تروریستی مثل حماس و اینجور چیزها هستند. دو تا واژه استفاده کردی، گفتی که حکومت خودکامه و حکومت موروثی. اگر منظورت بر سیستم پادشاهی بوده یا پادشاهی مشروط بوده، به هر حال این به معنی خودکامگی نیست. سیستم پادشاهی مشروطه یا هر شکلی دیگر از پادشاهی لزوما خودکامگی رو نداره. نمیدونم کامنتی چیزی داری یا اینکه میخواید، یا اینکه سوء تفاهمی واسه من یا دیگران میتونه به وجود بیاد؟ نه چون ممکنه برای خیلیا، من اینو از قصد گفتم، برای خیلیا تداعی بشه که پادشاهی تداعی چی بشه؟ ایران... مگه مثلا در زمان محمد رضا شاه پهلوی اون خودکامگی که الان مثلا داخل جمهوری اسلامی هست وجود داشته؟ در اون پروسه زمانی کسی که تفکرات چپ داشته، کسی که کارهای تروریستی داشته میکرده، عملیات مسلحانه داشته میکرده، همون موقع داخل نشریات و روزنامه هم داشته مینوشته، حقوق شهروندیش هم داشته. محمد جان، من پیشنهاد میکنم به همه پیشنهاد میکنم، صحبت از چپو کردی، در یوتیوب بگردن و 4 تا گفتگو هست بین مهدی نصیری و بابک مینا. اینا رو حتما بشینن ببینن درباره چگونگی رشد چپ و چپ در ایران چه شکلی به وجود اومد و ظاهراً اون نسخه‌ای که اون روشنفکران ایرانی از اون چپ کپی کردن و وارد ایران کردن، بدترین شکل چپ، یعنی چپ استالینیستی سلبی، نه هیچ چیز دیگه، نه چپ استالینیستی، نه چپی که و به باور من
چپ متعادلم هست، سوسیال دموکرات های خوب هستند، ولی این نسخه که در ایران به ویژه چه در شکل حزب توده و چه در شکل مجاهدین یا فداییان یا پیکار یا هر کوفت دیگه‌ای که تو ایران شکل گرفت، اینا فاجعه بار بود برای ایران. حزب توده مطیع و فرمان بردار کرملین بود و دستوراتش رو خصوصا از کاگبه میگرفت. این الان بر هیچ کسی پوشیده نیست و داریم میبینیم که مجاهدین خلق چیکار کردن و چیکار دارن میکنن. اینه که باز میگم، باز بستگی به بلوغ سیاسی هر کشوری داره. ما همین الان که من دارم با تو صحبت میکنم، ما داریم دموکراسی و گوش کردن به یکدیگه و گفتگوی انسانوار رو تجربه میکنیم. امیدوارم از این تجربه ها بیشتر بشه. ملت ایران به این تجربه ها نیاز داره. ملت ایران به مطالعه بیشتر درباره سیاست، درباره فرهنگ. آقا این تبلت ها و این گوشی ها رو بذارید کنار، خواهش میکنم برید کتاب بخونید. البته داخل همون تبلت و گوشی ها میشه کتاب خوند، کتابای پی دی اف و کتابای صوتی اینا هست. نه اینکه 24 ساعت. منظورم فکر کنم روشن بود، اینه که سرشون رو از تو لاک خودشون بیارن بیرون. آینده کشورشون، آینده منطقهشون. مثل داریم بسیار زیبا در فارسی: دیگران کاشتند ما میخوریم، ما میکاریم دیگران بخورن. به فکر آینده باشیم، به فکر این که فقط من و خودم و فامیلم و نزدیکانم در این جهان زندگی می‌کنیم و بعد از من هیچ چیزی اهمیت نداره نباشیم، چون ما به آیندگان هم حتی میشه گفت مدیونیم. البته کسانی که مخالف ملیت و ملیگرایی و تفکرات ملی و درست شاهزاده رضا پهلوی و مابقی ایرانیان که ملیگرا هستند، دو تا هستند پشت سر هم دیگه از لحاظ دستوری اشتباه است، ولی خود سر زبونم نچرخید اومد اونها نوید گفت سرشون از تو لاک خودشون بیارن بیرون. به باور من اونها سرشون تو لاکشون نیست، اونها سرشون تو لباس زیر و شورت دیگران است که فضولی بکنن و حاشیه درست بکنن. اما در مورد برنامه بابک مینا و مهدی نصیری، بابک مینا بچه باسوادیه، بچه‌ای که حالا میتونه با من اختلاف نظر داشته باشه، من باش اختلاف نظر داشته باشم. بچه باسوادیه، بچه‌ای که در حوزه ادب یعنی فلسفه خونده و فلسفه رو کامل میشناسه و قاعدتاً صحبت‌های خیلی خوب و درستی میکنه. در مورد مهدی نصیری هم که نظراتمو من قبلا داخل برنامه‌های دیگه که در مورد مهدی نصیری و اون صحبت شاهزاده تا تاجزاده تا شاهزاده که کرده بود بهش پرداختم. به باور من مهدی نصیری به دنبال این است که اون اپوزیسیون ساخته شده جمهوری اسلامی که اصلاح طلبها هستند رو بیاد برابر شاهزاده رضا پهلوی بذاره. صحبتی که داره میکنه خیلی شیرین و خوشگله، به شرط اینکه افرادی مثل شاهزاده، میگم افرادی مثل تاجزاده، نمیدونم نرگس محمدی یا فائزه هاشمی بیان همه زیر چتر شاهزاده رضا پهلوی بشینن و بایستند و اگه میخوان به عنوان یک شهروند اونجا وایسن فعالیتشون رو انجام بدن. چرا میگم زیر چتر؟ به این دلیل که آقا به هر حال شماها دست پرورده جمهوری اسلامی هستید، شماها باید در دادگاه‌ها باید پاسخگوی خیلی چیزها باشید. حالا نرگس محمدی که نه، ولی خب تاجزاده و فائزه هاشمی باید پاسخگوی ملت باشن در یک دادگاه سالم و صالح. مخصوصا تاجزاده و نصیری به باور من هدفی به غیر از این نداره، هرچند که داخل صحبت با ما که نایبد بشینه مصاحبه کنه. در مجله تصویری سینما رکس بارها هم گفتم، برگشت گفت که یعنی در پیامی که در واتساپ واسه من داد گفت که به این خاطر که به تاجزاده گفتی پتیاری سیاسی من نمیام مصاحبه کنم. گفتم منم واسه انتخاب واژگانم از کسی نه اجازه میگیرم نه ترس و واهمه‌ای دارم. به باور من تاجزاده و خیلی های دیگه نه تنها پتیاری سیاسی هستن بلکه دگوری هم هستن دیگه. حالا به هر حال آقا جنگ زده تک تک شما، قبل از که برنامه رو تمام کنیم نکته رو بگم: بچه‌ای که در ایران هستید لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونهایی هم که بیرون از ایران هستند این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از برنامه میتونن حمایت مالی بکنند. اونایی هم که از طریق پیپال بخوان کمک کنن داخل اینستاگرام یا توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو مهمان این قسمت بود. یه نکته نوید گفت داخل یوتیوب فارسی بگردید این برنامه‌ای که بابک مینا و مهدی نصیری دارن رو نگاه کنید. حالا اون رو خاصی نگاه کنید، ولی خب قبلش حتما برنامه مجله تصویری سینما رکس رو نگاه بکنید. اگر قرار داخل یوتیوب سرچ بکنید مجله تصویری سینما رکس رو سرچ بکنید و برنامه مجله تصویری سینما رکس رو ببینید که صدای مستقل و بدون سانسور شما ملی گرایان است و
تنها کسی که باور دارم و باور دارید شاهزاده رضا پهلوی است. جانم فدای ایران. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. یه نکته هم یادم رفت قبل از این بگم، اونم اینه که آقا ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. وعده ما آبادان کواترا خونه ننمینا. خلاص. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.